شاید var mı? $350 تومان، $275 تومان، $375 تومان جمع. کریمدار نداره. منم نابینا مستشرم نیازمندم. علی گوش کلو مردم داد دکتر چیزا زیاده. شما دادا بخواد 4500 ببر. این مال کمردی اینو مال کمردی شبکه چهار با چون با شیره اصله
جانم در دوباره دارم ملافه بامبو یه جمله بدم خانم عراج نصف قیمت. Aynı Tehran modası. صد گرم 150 کسی اونجا من البته بفرمایید میتونم چقدر مشکل آخر سال آخر سال نمک جامعه رو نمیشه بیا جامعه میه خانم تسبیحتون افتاد.
ممنون. اینا چجوریه؟ صد گرمی سیبیل خود میوه است دیگه میوه. چای، پیرافت چای، نظری چای، هر چای، پیرافت چای. بخور بسازی رو خانم آقا چرخی. خانم چرخی. این نصفشه یا کمتر است. پسرش بیشتر آب میخوره. آره من فقط همینجا شو فهمیدم که برگشت تو منزل این محلم اینو بده من. سلام داشت خانم بغله
سادی داره 300 هم داره. Bunu kim gönderdi?